امروز در فیسبوک راجع به موضوعات فعلی افغانستان امروز مادر جانم صحبت‌های داشتیم. همه خواستم برای شما دوستای عزیز بگویم که همگی ما بسیار زیاد امروز جگرخون هستیم از حادثه‌ای که قرار گرفت در کابل، راکت‌ها که تقریبا 23 راکت، چندین نفر زخمی شدن، چندین نفر باز هم کشته شدن، بیچارای innocent civilians که در داخل خانه شیشته بودن، امرای فامیل خود نان میخوردن. یکیش 2 طفل خود از دست داد. Hi Joseph, nice to see you on here. Joseph is a part of the volunteer group that was created by the amazing Afghans in the US for support of Biden-Harris, and I'm so happy که موفق شدن و تانستن که just be able to make a difference. و یک مثال بسیار خوب است، دلیلی که من نامشان گرفتم. I'm very proud of the Afghan Americans who really went out of their way to and volunteered their precious time. آدمای سادام نیستن، دکتر هستن و وکیل هستن and مردمای بسیار very successful people who put their time and effort and volunteered their time to make a difference. So I just wanted to say thank you to that group for everything that you guys did, because وقتی که من موضوعات میبینم در افغانستان میبینم که در امریکا چی حال است and آلام که سیچویشنه که مثلا ترامپ نام برای یک چیزی که بسیار مرا جگرخون ساخت و خواستم که امروز شما بیایم صحبت داشته باشم ایست که آل ترامپ از خاطر اعصابش خراب شده، میخواد که ضرر برسانه به خود امریکا و دموکراسی امریکا. Like he's right now the most dangerous man to the United States and to Afghanistan and to Iraq. And when he decided to pull out his troops, میبخشین یگان mixing سی فارسی گپ میزنم از خاطر بسیار سرم امیال جگرخون هستم and احساسات and just feeling all kinds of emotions. So فارسی و انگلیسی ما mix شده و فکر چیزایی که در فکر ما مست مکس شده از هر جایی شروع میکنم و در هر جایی خیز میزنم. سو معذرت میخوایم. بعد شما دیدین که امروز راکت ها 23 راکت در افغانستان، همگی فکر میکنم که میفهمم که چی حالت شد. بسیار همگی ما جگرخون هستیم. باز هم گپ سر ایست که ترامپ تصمیم گرفت، تصمیم بسیار خطرناک و بیجای که قوای امریکا را بکشه از افغانستان و عراق و this is empowering the Taliban. و ISIS claimed responsibility برای کابل یونیورسیتی اتاکس و همچنان برای چی میگن امی حادثه‌ای که شد. اما من خبر شدم از نفرای داخل دولت‌های کانادا و امریکا و اروپا که that's not the case. طالبان با هم امرای آیسیس، با هم امرای همه terrorist groups کار میکنن and they want to make it look like they're actually using surrogates. and من میفهمم که یگان تا میگن که تو چی به سیاست actually is my job and تحصیلات ما در سیاست است، در هنر، در پالوی سیاست و پالوی فلسفه و پالوی ژورنالیسم. وقتی که وقت داشتم موسیقی را پیش بردم و اپرا بود. اصل علاقه اولم سیاست است. اما سیاست اینه که ما مثلا برم سیاست مدار شوم، سیاستی که policy makers, policy changers. like ما از امی پلتفرم موسیقیم استفاده کردم که بتانم که امرای از این policy makers به تماس باشم و یکی از امی چیزایی که بسیار تانستیم یک گروپ افغانا سر نفرای از امی policy makers فشار انداختن که در
پیس تاکس بین طالبا باید خانما هم اونجا باشه که اونا باز فشار انداختن تا که مثلا خانما جای پیدا کرد the round table peace talks. So basically علاقه اولم که صبح تا شام در فکرش هستم سیاست. I have CNN on from the time I wake up. باز در بین میرم کارهای خودم میکنم باز پس میام. So and then you know از خبرهای افغانستان همیشه کوشش میکنم که چی کنم از طریق الجزیره، CNN، BBC همیشه تماس هستم با دنیا از طریق ازی شبکه. anyways نمیخوایم آل زیاد گپ بزنم. هر کدامتان که علاقه دارین راجع به این چیزا I posted it on Facebook. میتونین که فیسبوک هم برین بسیار راجع به این چیزا ما و مادر جانم هم گپ زدیم. but همچنان میخواستم بگم که the Geneva conference is coming up on the 23rd. که بسیار مهم است و اینمی policy makers from the international community. ما از دولت افغانستان نمیگم. وقتی که میگم policy makers این policy makers از کانادا هستن، امریکا هستن و اروپا هستن. so از اینا دوستای بسیار خوبم هستن و همکارایم هستن که امرایشان همکاری میکنم. از اون خاطر ما همیشه نمیم که امرای شما گپ بزنم چون پشت سنه زیاد کارایم امرای از اوناست. امروز چندین تایش از زنگ زدم و خواستم که امرایم بیان لایف امرای شما صحبت داشته باشن چون هر روز هر حادثه که میشه تسلیت بیخی خسته شده مردم از تسلیت دادن. هدف چی است؟ What's the final result? What's the final thing? You know که مثلا آخرش چیست؟ آخرش چیست که پاکستان basically تا که به هدف خود نرسه میخوای افغانستان تکه شود. And that's basically it. Okay? و ای از نفرایی است که برای ما معلومات میتن که داخل دولت‌های خارج هستن. The international community that is in Afghanistan taking part in the peace talks or peacemaking in Afghanistan. So میخواستم از جنیوا کانفرنس گپ بزنم که یگان تا میگن you know international community پشت افغانستان ایلا کرده اما این گپ نیست. این میاله در جنیوا کانفرنس شما هم خبر شدم که it's for the public. Like you guys can actually attend or be a part of it, see everything online. They have 10 conditions. So the international community during this Geneva conference has put 10 conditions on the Afghan government. So 10 conditions برشان مادن که یکیش اینمیست که باید they have to bring peace in Afghanistan somehow. اگر دولت کار خود سعی انجام نده اینمی فاندینگشان استاپ بکنن. So سرشان زیاد اینمیال فشار است از طریق دولت‌های بین المللی که یگانه رایی که اینا پول میدن برای دولت افغانستان که انوزام از طریق حساب پولی مثلا اینا کمکشان میکنن ایست که باید دولت افغانستان کدام یعنی باید بالاخره بخیزه. But the thing is که ما فکر میکنم که دولت افغانستان هم you know they're also very connected with the Pakistan government. So I just thought یگانه راه اگه خود دولت هم کدوم کار نمیکنه اولی که دولت در هر جای دنیا در هر گوشه دنیا دولت یگانه نه یک مسئولیتش اولین مسئولیتش مردمش است. اولین مسئولیتش اینه میست که امن مردم about their citizens and their citizens safety is first. و متاسفانه در افغانستان این گپ نیست. they could care less. So they either don't have the capabilities or they don't want to, and I'm thinking it's the latter. So basically ما میخواستم بگویم که بسیار جگرخون هستم باز هم کدام چی شده امروز از صبح you know afternoon من تلفنم پیشم نبود طرفای پیشین خبر شدم بعد از نهار چاشت
که باز هم یک حادثه بسیار بد این دفعه it's even worse افغانستان قرار گرفته و یک دلیل اینمی ایست که وقتی که ترامپ گفته که از کارهای خودم میکشه بسیار به عجله میکشه بسیار یک کار خراب است it's the worst thing that anyone can do که آل طالبان جرأت پیدا کردن و Taliban are gaining ground and so you know they're planning on probably a coup or something so just like Trump's planning a coup in the States and you know F their democracy and their democratic constitution and all that stuff well خدا کنه که به هدف خود ترامپ هم نرسده امریکا و خدا کنه که یک maybe a bigger force or a more powerful force maybe the generals the army generals in the United States اجازه نتن که کار شود که مثلا افغانستان باز هم در دست طالبان و در دست تروریستا بفته because امیال اگه عسکرای خود بکشن عسکرای ما عسکرای افغانستان که هر روز زندگی خود از 20 تا 30 عسکر افغان زندگی خود از دست میتن and trying to protect their land they're going to be very vulnerable مردم افغانستان زندگی از اونا در خطر می باشه زندگی از کرای ما در خطر می باشه و it's not going to look good basically بسیار کار خراب میشه but میفهم که شما میگن گو از دل خود گپ میزنه no actually ما از اون وقتی که من خبر شدم اینقدر جگرخون شده بودم که گفتم اینو یکان دفعه نمیایم اینجا the podcastم گفتیم but I've been on the phone the entire time در تلفن بودم امرای از این policy makers و ازشان خواهش کردم که بیاین امرایم لایو اما گفتن که نه از خاطر زندگیش you know خود خطر میبینن که نمیخواین خود افشا کنن نمیخواین حتی صدای خود نمیخواین افشا کنن گفتم میشه که صدایتان ثبت کنم که to play it for you guys because من نمیخوایم فکر کنید که من از دل خود گپ میزنم حتی صدای خود اجازه ندادن که من افشا کنم برای شما چون اینا میال در خطر هستن کارهایی که میکنن it's very sensitive stuff اما من یگان چیزا رو اجازه گرفتم ازشان که you know can I talk to you guys about it باز اجازه دادن تا یک اندازه که برای شما بگم چی گپ است because هر روز میایم لایو و یا پست میکنیم چیزی تسلیت and condolences to people who lost their lives هر روز هر چند روز بعد یک حمله میشه در افغانستان just بیخی آدم ایران میمونه که like what's the end game آخرش چی میشه you know چرا این کار میشه کی است چی است کی کار میکنه so there's a lot of different things in play here and وقتی که ما اون افرایی که داخل دولت هستن policy makers که دوستایم هستن و از طریق اینمی پلتفرمم اینا را یعنی امرایشون به تماس شدیم و امرای از این ارگانیزیشن ها women's rights, human rights organizations کسایی که امرایشون به تماس هستم اینا like یا نفرای دولت حتی امرایشان عکس که گرفتیم گفتن اجازه نداری پست کنی so I can't even like take photos و این نفر یگان توش حتی پس در مملکت خود رفتن از افغانستان they're not even in Afghanistan anymore هنوزم اجازه ندارم که افشا کنم هنوزم اجازه ندارم که عکس ها رو پست کنم so basically وقتی که یگان تو میاین میگن که you know تو چیز نمی کنی من I'm not good at talking مقدر در گپ زدن خوب نیستم در لایو آمدن خوب نیستم سوشال میدیا خوب صفر هستم در سوشال میدیا مقدرم که میبینین که پست میکنم آفرینم you know مادرم باز یادم میده or sometimes از طریق چیز کارم چون کارم اینمیست و contractual obligations دارم که مردم میگه وقتی که من کار میکنم مثلا فیلم برف سرخ یا کتابم که ریلیس میشه اینا پابلیسیست است که همه چیز منظم میکنه برای من که در برنامه کانادا و برنامه امریکا انگلستان در اوجا باید برام و پروموت کنم همین کارای من so EJ یک سیستم داره so there's a publicist and there's a whole team of people و این تیم و این publicist ها برای من میگه که در اینی وقت در اینی ساعت در اینی روز باید در اینی برنامه باشی
باز اونا اکسپکتیشن دارن که ما پست کنم و یگان تا دوستا فکر میکنن که you know I'm posting because I feel like it یا این کارا رو میکنم because I feel like it. اما قرارداد دارم و مردم قرارداد دارم و باید کنم، اگه نکنم میفهمی چی میشه. مثل که وظیفه یک چند کامنت گرفتم اون روز بعد از حادثه بسیار بد و شدید در کابل یونیورسیتی. I posted something and یک چند کامنت آمد برای ما که یعنی تو مردمت در چی حالت است، تو در فکر چیستی. ما بعد از او نفرام میخوایم بگویم که ما قراردادها دارم و اگر if I don't follow those contractual obligations مرا جریمه میکنن. They can sue me. Okay? این وظیفه است و میخوایم که همچنان بر مردم اینه میفهمیده شود که this is my job. اینه می وظیفه باعث شد که ما کنکشن پیدا کنم امرای از این ارگانیزیشن ها که ما بتونم که یک خدمت کنم برای مردم خود، برای وطن خود. همچنان موسیقی هدفم نیست، رایم نمیزنم سرش. میبینین که اگه خواندن جور کردم نکردم it doesn't matter. باز سر وقتی که کردم وقتی که even سرم وقتی که کسی میگه که زمزمه کو یا گپ بزن چی بخوان سرم بد میخوره because that's not really my first my first love. My first love is politics, but policies, like making a difference, using politics and using policies and using these connections that I have to make a difference for my people. This is what I do. This is what I want to do. هر روز حاجت از این نیست که بیایم برای شما بگویم که ما این کار کردیم و اون کار کردیم. از کتاب مینم یا فیصدی زیادش پولی که میایه از هر کتابی که فروخته میشه فیصدی زیادش میره در افغانستان، در جیب من نمیایه. از فیلمایی که کار میکنم یک مقدار از او پول میره. در افغانستان خود کسی پیسه دار نمیشه از طریق موسیقی. Trust me, that's not how it works there. اما وقتی که من در خارج ایجا کارهای خود در خارج پیش میبرم، یک فیصدی چه مقدار شد در افغانستان روان میکنم and من میفهمم که like okay at least I'm doing something. و وقتی که این کارا میشه امرای policy makers گپ میزنم و همین پیامای شما را زیاد خانوما برای ما پیام روان میکنن و نظرات خودم میتونم همین چیزایی که میخواین که تغییرات بیاد همه گیش ما چی میکنم pass on میکنم برای از policy makers. So I do all this stuff. That's why I'm not free to come on here and talk to you guys most of the time because I'm فکرم وشم طرف مملکتم است، طرف مردم است، طرف افغانستان است. even though ایجا زندگی آرام دارم پدر جانم که ایجا باعث استاد استاد بود. ایجا در افغانستان استاد بود، کانادا آمد، در ایجا استاد شد، استاد پانتون، very successful و زندگی آرام، پول خوب، همه چیز برش داده شده بود. کلش ایلا کرد and he became part of the this international community peacemaking process در داخل افغانستان. So because he loves his country نتونست که ایجا بیشینه و زندگی آرام خوش و خوب تیر کنه باعث یک استاد پانتونی جا ایلا کرد کار خود رفت افغانستان. So mom می example هم بود. So like we have this love for our country. دیگه من نمیخوام که شما فکر کنین که من ایجا شیشتیم و ناق پوست کردم میرم کارهای ما پشت سنه میکنم. I think like وقتی که هنرمندای دیگه هم I don't expect them to do what I do because اونا اصل علاقهشان موسیقی است. از من اصل علاقه موسیقی نیست. علاقه من پشت شهرتم نمیگردم. اگه اینمی 1 ساعت بعد شهرتم ایت شوه as long as که connection هایم باشه I don't really it doesn't affect me. So من قدر میخواستم که برای چند نفره که اعصابشان خراب شده بود سر من از خاطر که ما certain things post کردیم and stuff like that, it's because contractual obligations وظیفه است. اگر شما هر دفعه که کدام عمله شود، کدام حادثه شود در افغانستان و در کابل، اگر اونا که مرا میگن
اگه اونا وظیفه خود اعلا کنن و برن در کنج خانه بیشینن و گریان کنن، باز میتونن که برای ما بگوین که چرا این کار میکنی. اما وقتی که اونا هنوزم در دفتر خود، در وظیفه خود سبایش میرن، خیلی همه قدر درک کنن که ما هم قراردادها دارم و کارایم است که ما باید پست کنم و ما باید راجع به وزونام هم گپ بزنم. اونم واس که مرا اینمی شرایط داده که ما بتونم که امرای پالیسی میکرز گپ بزنم. So one more time برای همگی میگم که هدف ما اینمیست که خدمت کنم برای وطن خود و ای که نمیایم هر روز در روی شما زده نمیرم و زیاد چیزا رو من نمیتونم پست کنم. مثل که گفتم عکس‌ها دارم، کارایم چیزایی است که من نمیتونم، اجازه ندارم. اینمی امروز هم برای ما گفته شد، چندین بار گفته شد از چندین نفر که این چیزا اجازه داری بگی، این چیزا اجازه نداری و صدایشان حتی چی نتونستم که برای شما پلی کنم. They give me points. هیچ کدام از یا افغان نیستن، همگیشون خارجی استن. And they're all involved in the peace process and involved in the international community. So again, I'm talking about the Geneva conference. Go and check it out because MDFA گفتن که it's online. Everything is for you guys to see. So هر کسی که علاقه داره, go look up the 10 conditions that they've also put in place. UN, it's on the UN website, Geneva conference. Look up the conditions. Look up what the international community is still doing, even though Trump completely stabbed all of its allies, or all of United States allies in the back by pulling out of Afghanistan. And also, hopefully the allies will stay there and do something. Because right now, از طرف امریکا خب بیخی گدبدی داخل امریکا اینمیال خود امریکا، خود دموکراسی امریکا در خطر است که از این dictator idiot who lost his mind. و از خاطر خودش ایگو he's got a bruised ego. آره میخواه که امریکا رو تکه کنه و دیگه مملکت هم که قدر مثلا افغانستان قدر سرش کار کردن او را ایج کنه و این مرد که سر دختر بچه خود رای نمیزنه دیگه خوبان. So I'm really scared for America's future, America's democracy. I think that, you know, I definitely believe that Trump is the most dangerous. You know, I think that the most dangerous threat inside America, like I said before, is sitting in the White House. His name is Trump. Also, I'm going to talk to my friend Joseph and the awesome Afghan volunteer group for Biden-Harris, so that we can, you know, keep encouraging our Afghans to support or just, you know, this January 5th in Georgia is very, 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 very important elections. So it's not done yet, you guys. January 5th, there's going to be another elections that's going to change. Like, that's going to make all the difference. So I'm going to keep you guys posted on that. But I was saying the other day, I'm like, December 7th is, I think December 7th, the last day to register. So هر کدام شما عزیزا نازنینا شیرینکا، like هر کدام شما که کسی میشناسین در جورجیا یا خودتان در جورجیا هستین یا in any, like if you have any connections with Georgians, please همراهشان به تماس شوین و برشان بگوین که like just raise awareness, bring awareness. This election is very important. It's going to make all the difference. Also, Afghan Americans, be very vigilant. Raise awareness, raise your voices. There is, like, I think right now مثل که گفتم امریکا در خطر است، افغانستان در خطر است از خاطر از این لودی چی میفهم دعوی زدن پدرنالت. I don't even know what to say to him, but گناه پدرش است که خودش رقم دیوانه برآمده. But I'm talking about Trump. But you guys have to just do everything you can to get this guy out. اگه امریکایی هست این امیاله امرای ما Afghan Americans, you guys, please, I'm begging you, just, you know, this has everything to do with مثل که گفتم خود policy makers برای من گفته این چیز نیست که از کلی خود ساخته باشم برای شما بگویم. Actual policy makers right now, I'm talking to them and
future آینده افغانستان آینده امریکا it's just hanging in the balance. So you guys raise your voice. You have this huge platform and haven't even posted anything about this advocacy you're preaching. Okay, first of all, who is this person? Ophelia Hussar. Go on my podcast and listen to, because I have a lot of people, okay? And I was behind the Instagram, the Facebook, the Ija Uja. Like, I have a podcast, and sometimes manamitanam could be the camera pishtan gap bizanam. Wait, who is this person? Do you have a brain? Chi megum baret. Makoftam, sorry guys. Sometimes these kind of people, you have a huge platform and haven't posted anything. I use my platform explain I use my platform to talk to policymakers to do things behind the scenes. The push the sana ma karaima the push the sana mekonam, okay? Mejde o mardum chi mesha. What is gonna happen? I basically use this platform to connect with the right people. If you know who policymakers are, if you don't know what that word policy, like if you don't know what policymaker is, then please Google it, okay? These are the people that can make a difference. So وقتی که زن نبود دمی پیس تاکس امرای طالبا زن نبود دمیز، okay? زن نبود و ما فشار آوردیم، گروپ خانما فشار آوردن سر policymakers زن بشانه دوجه and they did. Because gap مردم گوش میکنن. If you keep pushing, they will do it. من نمیتونم بیایم برای شما بگویم که